روزی بود و روزگاری، امیری با اقتدار بر کشور وسیعی فرمانروایی می کرد که دختری بسیار زیبا داشت. دختر به قدری زیبا بود که هر کس یک نظر او را می دید عاشق و بیقرارش می گردید و از این رو هزاران دلخسته در کمند زلفش گرفتار بود. لبخندش آنقدر ملیح بود که به مرده جان می بخشید و مردم وقتی او را در وقت عبور از خیابان و کوچه می دیدند با دهان باز حیران روی چون آفتابش می گشتند. اتفاقا این پریرویی که به هیچ جوانی اعتنا نمی کرد روزی چشمش به یکی از غلامان پدرش افتاد و یک دل نه صد دل عاشق بیقرار آن غلام گردید. با اینکه دختر نمیخواست به این عشق بی تناسب تسلیم شود، ولی روز به روز عشقش شدیدتر میشد تا اینکه به فکر چاره افتاد و با 2 نفر از کنیزان محرم خود این مطلب را در میان گذاشت. آن دخترها که در موسیقی مهارت بسیار داشتند و در خوانندگی و نوازندگی استاد بودند، وقتی از درد دل بانوی خیش آگاه شدند به فکر فرو رفتند. شاهزاده خانم گفت: دوستان، من متحیر ماندم که این موضوع را چگونه با آن غلام حالی کنم، زیرا اگر آشکارا غم خود را به او بگویم قدر و منزلتم در نظرش خواهد شکست و هرگاه این غم را در دل نگه دارم می ترسم که بلای جانم شود. کنیزی که خواننده بود گفت: من کاری خواهم کرد که آن غلام بدون اینکه خبردار شود به نزد تو بیاید و تو به مراد دلت برسی. آن 2 کنیز به جانب منزل غلام خوش‌سیما رفتند. غلام که آن 2 دختران هنرمند را دید شاد و خرم گردید و مجلس بزمی آراستند و به خوانندگی و نوازندگی پرداختند و یک لحظه از غفلت غلام استفاده کرده یکی از دختران داروی بیهوشی در جام شرابش ریخت و او را بیهوش کرد. سپس در میان ملافه‌ای پیچیدند و به خانه خلوتی برده و روی تخت طلا او را خواباندند. چون مدتی گذشت کم کم غلام به هوش آمد و چشمهای خود را باز کرد و با تعجب به دور و بر خود که به نظرش ناشناس می آمد نگاه کرد و خود را در میان اتاق آینه‌کاری دید که روی تختی زرین خوابیده و در 4 گوش اتاق شمعدان‌های طلا نهاده‌اند و شمع‌های معطر در حال سوختن است. وسط اتاق سفره‌ای پر از خوردنی‌ها و نوشیدنی‌های رنگارنگ چیده‌اند و پری رخساری چون ماه تابان بالای سرش ایستاده و چشم به او دوخته و میل و تمنا از دیدگانش پیداست. غلام به محض دیدن آن دختر زیبا یک دل نه صد دل عاشق بیقرار او گردید. به اشاره دختر برخاست و سر سفره نشست و به خوردن و نوشیدن مشغول شدند. چون ساعتی گذشت کنیزان برخاستند و از اتاق بیرون رفتند و آن 2 دلداده را تنها گذاشتند و دختر پادشاه به آرزوی هوسناک خود رسید. سحرگاهان آن 2 کنیز آمدند و به همان ترتیبی که شب گذشته او را به خلوتگاه بانوی خود آورده بودند به اتاق خودش برگرداندند. ساعتی بعد وقتی آفتاب به درون اتاق غلام تابید، غلام چشم باز کرد و با تعجب بسیار خود را در میان بستر و اتاق خویش دید و با خود گفت: شاید جریان شب گذشته را در عالم خواب دیدم، اما هرچه خواست خود را راضی کند ممکن نشد، زیرا صبر و قرارش از دست رفته و عاشق شده بود. بدین سبب پیراهن خود را درید و موی سر خود را کند و خاک بر سر رید و به گریه کردن پرداخت. در آن حال یکی از دوستان غلام به سراغش آمد و چون او را در آن حال دید علتش را پرسید. غلام هرچه در شب گذشته به سرش آمده بود به تفصیل برای دوست خود نقل کرد. دوستش گفت: این داستانی که نقل کردی بیشتر به افسانه‌های پریان شباهت دارد و من یقین دارم که تو در عالم خواب یا بی خودی آن مناظر را دیده ای و تصور کرده ای که حقیقت داشته است. اما غلام بینوا هرچه کرد نتوانست برای یک لحظه هم صورت آن ماه منظر را فراموش کند. روز به روز پریشانیش بیشتر شد تا از خدمت کردن در بارگاه باز ماند و به ناچار او را بیرون کردند.
رفته رفته کارش به جنون کشید و پریشان و سرگردان پای برهنه و عریان در شهر میگشت و حرفهای نامربوط میزد. مردم از او دوری میکردند و اطفال کوچه و بازار او را مسخره مینمودند. غلام بیچاره و بخت برگشته که دید در شهر نمیتواند زندگی کند، سر به بیابان گذاشت و به جایی رفت که اثری از او پیدا نشد و هوس یک شبه یک دختر زندگی و جوانی یک مرد آبرومند را به کلی نابود کرد. ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودید. امیدوارم این داستان رو دوست داشته باشید و از شنیدنش لذت برده باشید. خوشحال میشم اگه کانالم رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. تا سلامی دیگه و داستانی دیگه، خدا یار و نگهدارتون.